این خانوم با بچهش اونجا زندگی میکرد. گفت این خانوم هم اونجوری بود که انگار که خیلی این آدم سر شلوغه، یه مشکلی داره، همیشه عصبانی بود، همیشه تو تنش بود. تمام این چیزایی که همسایه روبرویی اون خونه داشت به من میگفت، تمام اون چیزایی بود که من داشتم توی این 2 هفته تو اون خونه احساس میکردم. میگفت دائما این با بچه دعوا داشت. یه اتفاق خیلی عجیبی برای من افتاد توی این چند هفته قبلی که میخوام توی این ویدیو راجبش باهاتون صحبت بکنم. یک اتفاق خیلی غیر قابل باور که شاید اول که داستان رو میشنوید بگید که اینا خرافات، این چیزا وجود نداره، ولی آخر ویدیو از نظر علمی بهتون اثبات میکنم که چرا این اتفاق میفته. من همیشه علم پشتش رو میدونستم در واقع، ولی فکر نمی کردم که یه روزی قرار خودم انقدر ملموس بیام و این رو تجربهش بکنم. پس اگر که من تجربهش کردم، مطمئنم که خیلی از شماها هم تجربهش کردید، ولی اطرافیانتون حالا به اسم خرافات یا هر چیز دیگه سعی کردن که بهتون بقبولونن که همچین چیزی درست نیست. پس با دقت نگاه بکنید این ویدیو رو، برای اینکه تمام چیزایی که اول براتون تعریف میکنم در انتها از نظر علمی اثباتش میکنم. اگر که لایو چند هفته پیش من رو دیده باشید که توش راجع به روح‌های همپیمان صحبت کردم، یه جایی آخر اون لایوه بهتون گفتم که بنا به دلایلی ما تصمیم گرفتیم که حالا خونمون رو عوض بکنیم. عادتی که ما داریم قبل از این که خونه جدید بگیریم، همیشه میریم یه چند وقت اون خونه زندگی میکنیم. یعنی من هیچ وقت یک خونه ای رو برای خریدن در نظر نگرفتم و نمیگیرم بدون اینکه تو اون خونه زندگی کرده باشم. یعنی حتما باید یک چند ماه تجربه زندگی اونجا رو داشته باشم. همیشه هم همین کار رو کردیم، یعنی هیچ وقت نرفتیم فقط یه خونه ای رو بخریم. ما خونمون رو عوض کردیم، یه خونه ای رو پیدا کردیم که دوستش داشتیم و قرار بود چند ماه طبق روال همیشگی اونجا زندگی بکنیم، اون خونه رو اجاره بکنیم در واقع، و اگر که همه چی خوب بود بعداً خونه رو بخریم. و همینجوری هم شد در واقع. ما از خونه قبلیمون بلند شدیم و وارد خونه جدید شدیم و چقدر خوب که این کارو کردیم و با کسی که اونجا رو ازش اجاره کردیم شرط کردیم که اول اجاره میکنیم و بعد اگه همه چی خوب بود اون خونه رو میخریم ازش. یک اتفاقی افتاد و یک چیزی اونجا بود که من نمیتونم به صورت فیزیکی برای شما توضیح بدم، مثلا بگم فلان چیز اونجا بود و من با چشمم فلان چیز رو دیدم و مثلا دوست ندارم اونجا باشم یا نمیتونستم اونجا بمونم. یک حس خیلی عمیقی که فقط در من بود و هیچ کس دیگه متوجهش نمیشد. وقتی که ما کاملا موو کردیم اومدیم خونه جدید، هر باری که من وارد اون خونه میشدم احساس میکردم که انگار انرژی من داخل یک چاله‌ای سقوط میکرد، یک افت ناگهانی. اصلا یک خستگی معمولی نبود، یک بی‌حوصلگی معمولی نبود، یک افت ارتعاشی بسیار شدید و بسیار واقعی رو من هر بار تجربه میکردم به محض اینکه پامو میذاشتم توی پارکینگ. قبل از این که ما حالا اونجا رو بگیریم رنت بکنیم چند بار رفتیم اونجا رو دیدیم و من هیچ وقت این احساس رو نداشتم. اول به خودم گفتم که اومدم خودم یکم گول بزنم که من از یک مکان به یک مکان دیگه اومدم، سیستم عصبیم داره واکنش نشون میده، چون که این مکان اینجا برای من یک جای امنی نیست و من آدم خیلی حساسیم روی انرژی. یعنی کسایی که منو میشناسن میدونن. تو پرانتز یه چیزی بهتون بگم، قبل از این که ما بیایم توی این خونه چند بار که خونه رو دیدیم، خونه کاملا نو بود، اصلا استفاده نشده بود و وقتی که شما وارد یک خونه ای میشید قشنگ متوجه میشید که کسی قبل از شما اینجا نبوده. وسایل الکترونیکی نوعه، دستشویی، حموم، آشپزخونه، همه چی نوعه. قشنگ همه چی مشخصه که نوعه، کسی استفاده نکرده و خونه تقریبا اینجوری بود. بعضی از خونه ها هستن چون که حالا خارج از ایران اینجوریان، تا دقیقه آخر کارگرای ساختمونی توش کار کردن، گاهی اوقات از حموم و دستشوی استفاده میکنن ولی کسی زندگی نکرده. یعنی شما توی اون خونه هیچ نشونه‌ای از زندگی کردن کسی نمیدیدی.
یه چند روزی گذشت و من هی داشتم خودم رو آروم و آرومتر میکردم که فراموش بکنم همچی چیزی رو و اینقدر روم اثر نذاره، خودم بهش دامن نزنم. ولی بعد شروع کردم به فکر کردن که اینجا اگه کسی نبوده پس چی داره که اینقدر روی من داره اثر میذاره؟ این از نظر متافیزیکی یک جواب درستی داره و من این رو میدونستم، ولی داشتم توی مغز خودم روی این کار میکردم که اینجا کسی نبوده قبلا، پس انرژی تو این فضای نبوده که حالا اون انرژی داره من رو اذیت میکنه. حالا ما راجع به زمین اونجا چیزی نمیدونستیم، یک ملک معمولی هست دیگه، یه جای معقولیه، کسی که صاحبشه یک آدم معقولیه و تمام این چیزهایی که اول میای به خود دلداری بدی. شاید خیلیاتون این رو تجربه کردید که یه دفعه وارد یک جایی میشید و جو اونجا شما رو میخوره، در و دیوارش، آدماش، هر چیزی. و من داشتم این رو تجربه میکردم. من قبلا این رو با آدم‌ها تجربه کرده بودم که وارد یک جمعی شدم و انگار که اون آدم‌ها انرژی خوار بودن. تو چشم یک کسی نگاه کردم، اذیت شدم. کنار یک کسی بودم، اذیت شدم. ولی اولین بار بود که من وارد یک خونه خالی می شدم که اینقدر اذیت بودم توش و به حساب این گذاشتم که هیچی نیست، عادت می کنم. هر روز میگذشت حال من بدتر و بدتر می شد و به جایی رسیدیم که من احساس میکردم به محض این که من توی این خونه چشمام رو میبندم یک سرگیجه بی نهایت شدیدی میگیرم، یک افت فشار عجیبی میگیرم، چیزایی که اصلا من تا حالا هیچ وقت تجربه نکرده بودم. من با آدما تجربه کرده بودم ولی با یک فضای خالی این رو تجربه نکرده بودم. حالا این داستان رو بگیرید و من اینجا یک علم پشت این قضیه رو بهتون توضیح میدم. شاید خیلیاتون این رو تجربه کردین که چه اتفاقی میفته. چرا یه خونه میتونه انرژی شما رو بدزده؟ چرا این اتفاق ممکنه براتون بیفته؟ یک مکانی که توش آدم‌ها هم نبودن، چه اتفاقی میفته؟ انسان یک سیستم عصبیه، یک سیستم زیستیه و یک میدان الکترومغناطیسی به علاوه حافظه هوشمند ارتعاشی هست. این داستانی که براتون تعریف کردم داستان نبود، یک اتفاق کاملا علمیه که توی بیوفیزیک ثابت شده که چه اتفاقی میفته. برای همینه که دارم براتون تعریفش میکنم. قلب یک میدان الکترومغناطیسی 5000 برابر قوی تر از مغز تولید میکنه. دی ان ای یک گیرنده و فرستنده اطلاعات. سلول ها به ارتعاش پاسخ مستقیم میدن و بدن در هر لحظه با محیط تبادل فرکانسی داره. این رو علم ثابت کرده. یعنی چی؟ یعنی تو در هر لحظه در حال دریافت و ارسال اطلاعات هستی. پس بدن مکان رو میشنوه، نه با گوشش بلکه با میدان خودش. پس این پایه فهم این پدیده است. بدن شما هر جایی که میرید، حتی اگر توی اون مکان افراد مختلفی نباشن، به خاطر ماهیت اون مکان بدن میتونه بشنوه، بدن میتونه درک بکنه. حالا خونه هایی که توش هستید، خونه هایی که توش میرید یا مکان هایی که بهشون مراجعه میکنید فقط 4 تا دیوار نیستن و خونه یک موجود انرژیایی هستش. برای همینه اگر که میرید خونه ای رو بخرید یا خونه ای رو اجاره بکنید، با یک سریاشون ارتباط برقرار میکنید، با یک سریاشون ارتباط برقرار نمیکنید. حالا این بحث برمیگرده به یک موضوعی که بهش میگن enviroenergetics، یعنی هر مکان یک میدان انرژی داره که میتونه به انسان نیرو بده یا ازش نیرو بگیره. خونه یک محیط 4 دیواری، یک مجموعه پیچیده‌ای هست. نور، هوا، رطوبت، مسیر جریان، مواد ساختمانی، هندسه فضا، امواج الکترومغناطیس، تغییرات میدان الکترومغناطیسی زمین توی اون نقطه و حافظه کسایی که قبل از تو اونجا زندگی کردن، حتی خاطرات صوتی و هیجانی. این دوتا رو از من داشته باشید. بحث رو ادامه میدم و برمیگردم به این موضوع. حافظه کسایی که قبل از تو اونجا زندگی کردن و حافظه صوتی هیجانی. این یعنی چی؟ یعنی اینکه شما هیچ وقت وارد یک فضای خنثی نمیشید، وارد یک فضای اطلاعاتی زنده میشید. هر وقتی که وارد یک فضای جدیدی میشید. توی فیزیک اطلاعاتی
یه اصل خیلی جالب وجود داره، میگه اطلاعات از بین نمیره، فقط شکلش تغییر میکنه. یعنی احساسات انسان، تنش‌ها، خستگی‌ها، فقدان‌ها، افسردگی‌ها یا حتی لحظات شاد در مکان ثبت میشن. چطوری ثبت میشن؟ در 3 لایه ثبت میشن. اولی لایه صوتی آکوستیکه. حتی وقتی صدا شنیده نشه، رد فرکانسی که از قبل اونجا گذشته باقی میمونه. دومی لایه الکترومغناطیسه. یعنی چی؟ یعنی مغز انسان یک میدان مغناطیسی تولید میکنه که در فضا اثر میذاره. و سومی لایه کوانتومی اطلاعاتی هستش. این لایه چی هستش؟ این لایه خیلی مهمه. چیزی هست که با چشم دیده نمیشه اما بدن شما خیلی راحت حسش میکنه. توی متافیزیک بهش میگن imprinted field. توی روانشناسی محیط بهش میگن ambient emotional charge. توی فیزیک بهش میگن residual information pattern. چرا اینا رو گفتم؟ برید گوگل بکنید، سرچ بکنید و راجبشون بخونید. اصلا اسم مهم نیست. حقیقت چیه؟ حقیقت اینه که مکانها حافظه دارن و بدن شما میاد اونا رو میخونه. مکان حافظه داره و بدن شما میاد اون حافظه رو میخونه بدون اینکه شما متوجه بشید. خونه های راکد و بیمار مکانهایی هستن که افت ارتعاشی بسیار شدید ایجاد میکنن. بعضی از صدها بررسی علمی و محیطی که انجام دادن خونه ها رو اومدن به 3 دسته تقسیم کردن. اولی خونه هایی با فیلد راکد بودن، یعنی خونه ها، این نوع خونه ها معمولا نور کمی دارن، هوا توشون جریان نداره. خونه ها مدت ها خالی بودن و انرژی انسانی داخلشون کم هستش. این خونه ها مثل چی عمل میکنن؟ مثل یه باتری خالی عمل میکنن. وقتی که شما واردش میشید، میدان بدنتون سعی میکنه اون خونه رو شارژ بکنه و نتیجه میشه این که شما خسته میشی بدون دلیل. این یکی دیگه از نشونه هایی که الان بهتون میدم. پس خونه هایی که فیلد راکت دارن، چون انرژی داخلشون کم هست، چون مدت ها خالی بودن، خونه ها میان مثل باتری عمل میکنن و وقتی تو واردش میشی میدان بدن تو خونه رو شارژ میکنه، پس تو خسته میشی بدون دلیل. دومی خونه هایی هستن که حافظه هیجانی بسیار سنگینی دارن. یعنی چی؟ یعنی اگر قبلا کسی توی این خونه سالها افسردگی داشته، تنهایی کشیده، دائما اضطراب داشته، گریه کرده یا دعوا و تنش زیاد بوده، این اطلاعات رو در و دیوار و هوا باقی میمونه و بدن تو این اطلاعات رو جذب نمیکنه ولی بهش واکنش نشون میده. واکنش چطوری؟ سقوط انرژی، احساس سنگینی، احساس غم ناگهانی، بی‌حوصلگی هایی که ممکنه تجربه بکنی، افسردگی. اینا میشن واکنش های طبیعی. سومین موضوع خونه هایی هستن که روی زمین های ناپایدار ساخته شدن، بهش میگن ژئوپاتیک استرس و این بخش علمی خیلی مهمی هست. خونه هایی که روی لایه های آب زیرزمینی ساخته میشن، روی گسل های خاموش ساخته میشن، روی خاک با میدان مغناطیسی نامتعادل ساخته میشن، روی ورودی امواج الکترومغناطیس ساخته میشن. اینا باعث میشن که شما اگر آدم حساسی باشید، ضربان قلبتون نامنظم بشه، اضطراب داشته باشید، سرتون سنگین بشه، خستگی رو احساس بکنید، نبضتون کنتر بشه. بدن شما کاملا این موارد رو احساس میکنه بدون اینکه شما خودتون بفهمیدش. حالا یه نکته جالب بهتون بگم. وقتی که وارد خونه میشید، هر خونه‌ای یه جای جدید، خونه اگر فرکانس پایین داشته باشه و بدن تو فرکانس بالا داشته باشه، برخورد این دوتا موج یک پدیده‌ای رو ایجاد میکنه که بهش میگن دیکوهرنس، یعنی ناهمنوا شدن میدانها. تو این حالت چه اتفاقی میفته؟ امواج تو و خونه همدیگر رو خنثی میکنن. بدن انرژی بیشتری مصرف میکنه و سیستم عصبی وارد حالت دفاعی میشه و میدان زیستی تو به جای توسعه فشرده میشه. حالا من اینا رو اینقدر شدید احساس میکردم ولی پارتنر من این رو احساس نمیکرد. وارد یک جایی میشید، شما اینا رو احساس میکنید ولی کسی که همراهتون هست این رو احساس نمیکنه. همه میگن که اینجا اوکیه، هیچ مشکلی نداره،
هیچ حس بدی من از اینجا نمیگیرم، ولی شما شاید تنها کسی باشید که این حس بد رو میگیرید. و چه اتفاقی میفته؟ بدنها با هم دیگه فرق داره. کلی تحقیق راجع به این موضوع کردن و یه چیز خیلی جالب رو فهمیدن، این که افرادی که به طور کلی این مواردی که میخوام الان بهتون بگم رو دارن، این احساسات و واکنش ها درشون شدیدتر اتفاق میفته. کسایی که میدان زیستی قوی تری دارن، کسایی که آگاهی انرژیایی بالاتری دارن، کسایی که سیستم عصبیشون حساس تره. یه نکته خیلی جالبی هست، توی خیلی از مقاله ها بهش اشاره شده، میگن کسایی که آب بدنشون بیشتر باشه هم این تغییر انرژی رو شدیدتر احساس میکنن. کسایی که مغز فعالتری دارن، کسایی که سطح هوشیاری بالاتری دارن، کسایی که روحیات عمیق‌تری دارن و سبک زندگی شهودی تری دارن، این موارد رو سنگین‌تر احساس میکنن. و برای همین هستش که من بارها بهتون گفتم توی ویدیوهای مختلف که به شخص خودم با آدمهای خیلی کمی در ارتباطم، چون به محض اینکه من یک آدمی رو میبینم میفهمم چطور آدمیه و خیلیاتون مثل منید و 99% مواقع هم اون اینتویشنم، اون حس درونیم، اون چیزی که از اون آدم حدس میزدم توی اون ثانیه های اول کاملا درست بوده و شماها هم خیلیاتون اینجوری هستید. حالا یه چیزی بهتون بگم، گاهی اوقات یه سری راه حل هایی هم وجود داره که شما این موضوع رو برطرف بکنید. همه که توانایی بیرون رفتن از یک جایی رو ندارن. اومدیم و شما یک جایی بودی مثل محل کارت که باید توش میموندی، یا خونه رو الان خریدی، نمیتونی کاری انجام بدی که نمیتونی که همون در آن بفروشی و بری. اولین کاری که میشه کرد نور هستش، بهش میگن فوتون ریست. نور خورشید توانایی این رو داره که ساختار میدانهای قدیمی رو بشکنه. یعنی 20 دقیقه نور مستقیم یکی از عالی ترین و بهترین پاک کننده هاست. کار بعدی که میشه انجام داد تهویه کامل هستش. مثل چی؟ خیلیاتون شنیدید تمام پنجره ها درها رو باز بکنید و یک جریان متقاطع ایجاد بکنید. این کار باعث میشه تمام اطلاعات قدیمی از اون 4 دیواری هر کجا که هست خارج بشه. هوا اطلاعات رو در خودش نگه میداره، انرژی رو در خودش ذخیره میکنه. پس یک چرخش کامل میتونه خیلی کمک بکنه. یه نکته بعدی ارتعاش صوتی میتونید ایجاد بکنید. یعنی چی؟ یعنی صدا میدان راکت رو خورد میکنه. از چی استفاده کنید؟ کاسه تبتی، صدای کلید، به صدا در آوردن کلید، صدای زنگ، فرکانس 528 هرتز. وقتی که این صداها پخش میشه اطلاعات راکت توی محیط شکسته میشه. یا اگر اونجا اشیای قدیمی وجود داره، اشیا رو بیاین جابجا بکنید. حرکت اشیا میاد جریان میدان رو تغییر میده. حتی یک 20 سانتی متر هم کافی هست. لازم نیست که حالا یک جابجایی گنده‌ای انجام بدید. یا یک کار دیگه هم که میشه انجام داد ایجاد نقطه نورانی مرکزی هست. هر خونه یک مرکز انرژی فعال داره و روشن کردنش مساوی هست با فعالسازی انرژی اون خونه. اضافه کردن سیستم های زنده مثل گیاه، مثل آب روان، مثل نورهای گرم، اینا میان میدان زنده رو فعال میکنن. یا حضور انسانی، خنده، حرف، صدا، نفس انسان، اینا خونه رو از مرگ انرژیایی بیرون میارن. من خیلی از این کارا رو کردم. کاسه تبتی که خودتون میدونید من چندین کاسه تبتی دارم. با کاسه تبتی امتحان کردم، فرکانس 528 هرتز خودم رو گذاشتم. یه روز پا شدم و اسماج روشن کردم، توی کل خونه چرخوندم. هر کاری که شما بگید از این دسته رو انجام دادم که یه کمک حالم توی این خونه بهتر بشه. چندین ساعت اجازه دادم که این جریان هوا بیاد و بره و هیچ کدوم از اینا، هیچ کدوم برای من کارساز 100% نبود. یه کمکی کمک کرده، احساس کردم یه کمکی سبکتر شده فضا، ولی اینکه حالم رو خوب بکنه نکرد. و یه ویژگی من این هستش که اگر یک چیزی رو احساس بکنم اینقدر قوی حسش میکنم که فقط ترک اون مکان یا اون آدمه که من رو آروم میکنه. برای اینکه اصولا کسایی که فرکانس بالایی دارن وقتی که در مجاورت یک فرکانس خیلی پایین قرار بگیرن
فقط اون انرژی ازشون کشیده میشه تا زمانی که اون مکانه یا اون آدمه به 100 برسه و خود این افراد به 0 برسن. و در رابطه با من به هیچ عنوان اینها 100% کارساز نبود. این یه موضوع. دومین موضوع مهم این هستش که اول ویدیو بهتون گفتم که اون کسی که ما اینجا ازش خریدیم گفتش که کسی اینجا زندگی نکرده. یه اتفاق عجیبی که افتاد اینه که بعد از چند روزی که گذشت من گفتم که لباسا رو از توی جعبه ها در بیارم، شاید حالم یه کمی بهتر بشه، بچینم توی کلازیت، توی کمد، و گفتم شاید بهم کمک بکنه که مثلا حالا حوصله‌ام بیاد سر جاش. شاید باورتون نشه من روی تمام کمودا یه سری نقاشیایی میدیدم، انگار که یه کسی با خودکار برداشته نقاشی کشیده. بعد پیش خودم گفتم که اگر این خونه نوعه کسی اینجا زندگی نکرده، این نقاشی خط خطی روی این کمودا چیکار میکنه؟ بعد بیشتر توجه کردم، دیدم رو زمین یه جاهایی با پاستلای رنگی که بچه‌ها دارن نقاشی میکشن نقاشی شده روی پارکت، یه چیزی که شما اصلا با چشم معمولی نمیتونی ببینی مگر اینکه بری بگردی. و من چشمم یه دفعه‌ای به این نقاشیای پریشون توی خونه خورد. یه روز که داشتم از خونه میومدم بیرون، یکی از همسایه‌های روبرویی رو دیدم. اینا خونه های ویلایی هست و شما اصلا همسایه‌ای نداری، در واقع خونه ها از هم دیگه دوره. و من این خانم رو دیدم، بهش گفتم که با هم دیگه سلام علیک کردیم، حالا خوش آمد گوی و این حرفا، و ازش پرسیدم که میدونی اینجا کسی زندگی میکرده یا نه؟ گفت آره یه مدت اینجا یه خانومی با بچهش زندگی میکرد. گفتم که کسی که اینجا رو به ما اجاره داد گفتش که اینجا کسی زندگی نمیکرد. گفت نه، اون موقعی که اینجا کارگرا داشتن کار میکردن که مثلا خونه رو تکمیل بکنن، آشپزخونه رو تکمیل بکنن یا جای دیگه، 2 نفر اینجا زندگی میکردن. این خانوم با بچهش اونجا زندگی میکرد. گفت این خانوم هم اونجوری بود که انگار که خیلی نادم سر شلوغه، یه مشکلی داره، همیشه عصبانی بود، همیشه تو تنش بود. تمام این چیزایی که همسایه روبرویی اون خونه داشت به من میگفت، تمام اون چیزایی بود که من داشتم توی این 2 هفته تو اون خونه احساس میکردم. میگفت دائما این با بچه دعوا داشت و این بچه ظرف این پاستلایی که باش نقاشی میکشید دستش بود و تو خیابون رو آسفالت داشت نقاشی میکشید. اینقدر که این مادر اذیت میکرد این بچه رو، این بچه دائما جلوی در خونه های ما بود و خودش رو سرگرم میکرد با این پاستلایی که داشت نقاشی میکشید، که حتی یه تیکه هم به من نشون داد، گفت بیا این نقاشی که اینجا میبینی نقاشی اون بچه است. و دقیقا همون چیزی رو کشیده بود که توی خونه هم روی پارکت ها همون نقاشی رو کشیده بود. یعنی من قشنگ میتونستم این دوتا رو به همدیگه ریلیت، به همدیگه ربط بدم که آره این همونه. گفت بعد از اینکه اینا رفتن یه نصف سال اینجا خالی بود و الان شما اومدید. و من اونجا بودم که گفتم وای، من تمام این چیزایی که این خانوم میگه رو من احساس میکردم توی اون خونه. من به طور کلی آدم آرومیم، ولی به محض اینکه از 4 دیواری رد میشدم، از گیت پارکینگ رد میشدم، احساس میکردم که وای اینجا یه چیزی هست که داره منو روانی میکنه. و به نظرم این بچه هم همون رو احساس میکرده. اینقدر این مادر تشویش داشته که همه رو اون بچه میداده و بچه در واقع داشته دیوونه میشده تو اون خونه. اینا تو اون خونه بودن، نصف سال اونجا کسی نبوده، پس یک انرژی راکدی تو اون خونه مونده و به محض اینکه ما رفتیم این مکان داشت تمام این انرژی رو از من میخورد. و وقتی که من با این خانم صحبت کردم، با همسایه صحبت کردم، برگشتم خونه، به پارتنرم گفتم من اصلا نمیتونم اینجا بمونم، جمع میکنیم و میریم. و ما توی 2 روزه خونه خیلی بهتر پیدا کردیم. الان اونجاییم و 2 هفته بود که ما توش 2 بار اساس کشی کردیم و من الان واقعا خستم، ولی به محض اینکه پامو توی این خونه گذاشتم گفتم اینجا واقعا جایی که ما بعد از اول می اومدیم. و تو گاهی اوقات باید یه سری چیزا رو تجربه بکنیم و تا اونا رو تجربه نکنی متوجه نمیشی که چه تفاوتی بین اینجا و اونجا هست. و خوبه که آدم یک فرد همراه رو
با خودش داشته باشه که این اتفاق برای ما افتاد، که مثلا پارتنر من گفتش که اوکی مثلا ما این خونه رو عوض میکنیم و من رو مجبور نکرد که نه اینجا مثلا ما باید بمونیم، نمیتونیم پاشیم و هر چیز دیگه. یه مسئله خیلی جالبی هم بهتون بگم و ویدیو رو جمع بکنم. اینقدر این چند وقت سر من شلوغ است، کار، مشغله، هر چیز دیگه ای، وقت نکردم که اصلا نه باشگاه برم، نه پیلاتسی که قبلا انجام میدادم برم، هر چیزی. پیش خودم گفتم که تو همون خونه قبلیه، قبل از اینکه اونجا بریم و بدونم که چه اتفاقایی داره میفته، گفتم من یکی از اتاقای اینجا رو یه جیم کوچیک میکنم، حالا چند تا وسیله میذارم، یه تردمیل میذارم. گولم هم، هدف اصلیم هم تردمیل بود و نشد که اون اتفاق بیفته. وقتی که اومدیم خونه دومو ببینیم، جایی که الان توش هستیم رو، خیلی جالب بود. وارد خونه که شدیم، صاحبش داشت به ما اینجا رو نشون میداد، کسی که این خونه رو ساخته، گفتش که یه چیزی که هست، نمیدونم شما خوشتون بیاد یا نه، ولی طبقه پایین 3 تا اتاق خواب هست توی هر طبقه و طبقه پایین رو من چون فکر میکنم خودمون قراره اینجا بیایم بشینیم، من یه جیم کوچیک کردم و از طرف خودم هم به شما این هدیه رو میدم که توش یه دونه تردمیل گذاشتم. اگر دوست داشته باشید نگهش دارید، نوع و اینکه ازش استفاده بکنید. و من چشام 4 تا شده بود که دقیقاً بزرگترین دغدغه‌ای که من داشتم، حالا دغدغه حساب نمیشه ولی چیزی که دوست داشتم داشته باشم، یه جیم کوچیک با یه تردمیل بود که الان این آقا این رو چون برای خودش داشته اینجا رو میساخته، حالا همچین چیزی رو در نظر گرفته و ساخته. و این یکی از اولین نشونه هایی بود که توی این خونه من گرفتم از اینکه شاید ما جای درست رو بالاخره پیدا کردیم. این ویدیو رو فقط برای این گرفتم که بهتون بگم که اکثر اوقات چیزایی که حس میکنی چیزای درستی هستن، حتی اگر که اطرافیانتون بهتون خلافش رو میخوان ثابت بکنن، روی احساس درونیتون شک نکنید تا اونجایی که میتونید. اگر که آدمی هستید که احساسات درستی دارید ولی یه کاری برام انجام بدید، توی کامنت ها برام بنویسید که تا حالا همچین چیزی رو تجربه کردید یا نه، برای اینکه برام خیلی جالبه بدونم کسایی که توی این کانال هستن، توی این کامیونیتی 160,000 نفری ما هستن، همچین تجربه رو با مکان، آدم، حتی خونه که توش زندگی کردن یا شرایطی که تجربه کردن داشتن یا نه. تک تک کامنتاتون رو میخونم برای اینکه این موضوع برام خیلی جالب هست که ببینم شما چه تجربه‌ای داشتید.